نجینا و الى. بله سلام علیکم، بفرمایید. وصال حق بفرمایید. موضوع برنامه ما آیه تطهیر و ارتباطش با عصمت ائمه است. در این مورد اگر مطلبی دارید در خدمت شما هستیم. شما وصل هستید، صدای شما داره پخش میشه. بله من میخواستم بگم الان اون دوره تموم شده، الان همه شیعه ها بیدار شدن. بله من خودم شیعه هم، الان خودم شیعه، در حال حاضرم شیعه هم. خودم 25-26 سال سنمه، هنوز یه توهین نه از خودم امهات المؤمنین شده، نه از بابام، نه از برادرام، نه از خواهرام، نه از مادرام، نه از اقوامم. چون بیدار شدیم الحمدلله، از موقع بیدار شدیم که فهمیدیم این آخونده رافضی دارن دروغ میگن. هنوز هم میگم شیعه هم ولی آخونده را قبول ندارم. چرا؟ چون هیچ دکتر آخوندی تا الان سیزه نشده، فقط به بقیه شیعه ها میگه شما سیزه بکنید، ولی تا الان دکتر خودشونو نگفتم که شما بیاد سیزه بشید، سیزه فلان کس بشید. این موقع مثلا همین خواهرهاشون نمیذارن سیغه کسی دیگه بشه، فقط به شیعه بدبخت میگه شما برید سیغه بشید. الان یک شیعه شما پیدا کنید که بگید به من سیغه فلان دکتر فلان آخوند سیغه کردم، یعنی من دکتر فلان آخوند سیغه فلانی شدم. نیسته آقایی که نیسته، اینا کلن خودشون نمیدون، همه شیعه هم بیدار شدن. الحمدلله. این خیلی برنامه‌ای اثر گذاشته رو شیعه. میگم هنوز سنی نشدم، هنوز مذهبم هست ولی آخونده رو قبول ندارم. اسم مهم نیست برادر عزیز، اسم اصلا مهم نیست. شما میتونید شیعه واقعی علی باشید. این اعتقاداتی که امروز آخوندها و مراجع رافضی دارن، به خدا سیدنا علی رضی الله تعالی عنه این اعتقادات رو نداشتن و من به شما تبریک میگم. بله خدا شاهد نداشته. من خیلی اون جاهای سنی‌نشین سفر کردم، حتی به بلوچستان، از بلوچستان توی زاهدان، توی چابهار، توی راستر، من اینا رو همه رو داشتم. الحمدلله. تشکر از شما برادر عزیز و گرامی، تبریک میگم به شما، این عقل و این منطق شما رو که شما رو به راه حق و حقیقت راهنمایی کرده. موفق باشید. بعد یه موضوع دیگه میخواستم بگم. بفرمایید. خواستم بگم که کل ایران خدا شاهد داره این برنامه‌اش مار میگم. یعنی خدا شاهد، یعنی ما اصلا خودم شیعه‌ام، یعنی یک روزا اصلا به مرگم راضی میشم از این برنامه های آیت الله غزینی. خدایی به مرگم راضی میشم، اصلا اینا چه بشرن، اصلا فکر ندارم، من تو سر اینا نیست، همینجوری از طرف یه چیزا میگن ما هم دیگه باید بگم چشم. من خدایی نه من نه قومم، اصلا ما مثلا 6-7 مثلا برادر، من دیگه از همین قوم 6-7 چیز درست، هیچ کدوممون اون خمس طالب نداریم و نمیدیم، قبول نداریم خمسو. درست. برادر عزیز میتونم بپرسم شما دقیقا از کدوم منطقه هستید، از کدوم استان هستید؟ من استان کرمان زنگ زنم. ماشاءالله. دلستان گلباف. الله متعال حفظتون بکنه و سعادت دنیا و آخرت نصیب شما و خانوادتون بکنه انشاءالله. و با خدا سوگن ما منتظر شما هم که بیاید ایران، یعنی خدا شاید گل ریزان کنی زیر پاپاها شما رو ما میبوسیم، دیدارمون کردید خدا شاید. اللهی متعالی این واقعی علی هستم، پیرو علی، واقعی علی شیرمردی بود که اینا دارن یه علی دیگه درست کردن. درست. بیننده عزیزمون، من یک سوالی خدمتتون دارم. برادر خدا خلفای راشدی، برادر عزیز، برادر عثمان علی، برادر گرامی، شما اشاره فرمودید تا حالا سراغ ندارید که یک دختر آیت الله یا آخوندی تا حالا صیغه شده باشه. شما به عنوان یک شیعه که در جامعه شیعه زندگی کردید و علمای شیعه رفت و آمد دارید، تا حالا دیدید که یک آخوندی خمس پرداخت بکنه؟ متوجه شدید؟ نه اصلا این چنین چیزی نیست، چون خون تو جیب آخوندن گیره، خون آخوند میاد از این جیبش در بیاره به اون جیب دیگهش کنه، اصلا نمیده اینا. درست. تشکر از شما، تشکر از شما، خیلی ما رو خوشحال کردید با این صحبت‌های شیرینتون. الله متعال شما رو حفظ بکنه برادر عزیز. امید دیدارتون تو تهران. سلامت باشید. سلامت. سلامت باشید. الله متعال حفظتون بکنه. تشکر از شما. آینده هستم، خدا حافظ. خدا نگهدار شما. تشکر از شما. من تشکر می‌کنم از این بیننده عزیز و گرامی.
خبرداری در سالی که گذشت 12,000 تا شیعه سنی شدن؟ ها؟ خبرداری؟ 12,000 تا خبر نداری؟ خبر نباید داشته باشی؟ تو فقط دنبال این باش ببین سیب زمینی و پیاز که ارزون میشه. چیکار به دین داری؟ ولش کن دینو. ثباتا في حياة ما حيينا.